نرفتم فردا میره. آره قرار بود بریم تهران. یک مشکل داشتم که چرخش چرخ موتورتون؟ तो अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। मैं इस टाइम मशहद की एक होटल में हूँ जो मैं कल आया था हेरात से, और हेरात में थोड़ा बहुत जो जुगाड़ किया था टायर का, तो आज मैंने देखे उसके ये जो सीमे है जो रिम के वो और भी सुस्त हो गए। तो आज मैंने आगे जाने का प्रोग्राम जो था वो कैंसिल किया, और अभी जाके उसको निकाल के अगर किसी ने हेल्प की और उसको बनाया थोड़ा बहुत तो मैं आगे तक जा सकता। तो फ़िलहाल तो मैं यहीं पे हूँ, तो साथ में रहे और वीडियो को एंजॉय करते रहे। भाई लोग ये अब देख रहे हैं, ये इसका वो गिर गया है कहीं, वो जो नट होता है, और तकरीबन बहुत सारे सुस्त है, तो इसको मैं आज ठीक करके इंशाल्लाह। तो इसी वजह से आज मैं नहीं जा सका, और शायद इसी में हमारा भला हो। तो लेट्स डू इट। इसको अभी मैं निकाल के किसी टैक्सी में डाल के ले जाऊंगा इंशाल्लाह। A few minutes later. ये दूरबीन है। अरे بیا بیغم. آقا اسم شما؟ جعفری. از من شینواری. شینواری. و این آقای سید است. نامش سید است. نه سید داره. سید نه، شما سید نیستین. نه. هرام این ساخت ایران است؟ مونتاژ اصل چیزش کجاست، ممالکش؟ اینا چینه. چینه. خب گفتم ارزان است، قیمت نیست، مال چین. چای با هم بخوریم. باشه. آقای اسم چیه؟ اسم من زیاست، زیاودین. زیادین؟ رئیس. آقا زیاد. اهل نروژ. پایتخت نروژ کجایه؟ اسلو. A few moments later. درست تا یک اندازه درست شد. من او رو خود من میتونستم، حالا نداشتم. یک پیدا شده درست کنه خوبه. نه بسیار خوب شد. نمیدونم باید بسیم بزنم. یک دو سه تا سیمی میگه پروا نداره. پروانه نداره. رفتین چرا تبرسی؟ نه همون بچه که دیگه که بود همون که آدرس داد اونجا رفت. از من گرفتین؟ جور باشه دست داد.
A few moments later. باشه خدا. چطوری خوبی؟ کار خو امروز تا یک اندازه جور کردیم. چیکار کردی؟ فیکس کرد. موتور رو بردین یا اون اومد؟ نه من خودم باز کردم. خودتون؟ ویلچه بردمش. خوب این کردی. خوبتر بود. ببخشید. امشب ببخشید بله. निकल आया शाम है बस उधर एक फास्ट फूड है और कल भी उसमें मैंने एक हमबर्गर लिया था बहुत बड़ा वाला। ये खाना खा के इंशाल्लाह आराम करके मैं सुबह टाइम पे निकलूँगा ताकि मैं गर्मी से बच सकूँ और टाइम पे पहुँच जाऊँ। हेज़ो मीट मेरे ख्याल में 7 बजे ये खुलेगा, अभी तक तो नहीं खुला है। छोटा सा दुकान है। سلام من امروز نرفتم فردا میرم. آره قرار بود بریم تهران. یک مشکل داشتم که چرخش موتورتون؟ او در هرات یک سوراخ بود در سرک، در او خورد باز هوایش رفت. باز اونجا جور که منتها جور صحیح نبود، اینجا هم صحیح جور نشد منتها. حالا اشاره درست میشه. حالا یه دو روز بهتون بد بگذره تو ایران. آقا صدای بزن چرا برو؟ عکسای از یه ندارین شما؟ چی رقم از؟ عکس غذاها؟ نه. این بر ایرانی هستن این بخوانن. بدیم ما چون 2 ماه اونجا باز شده. پیزا ندارین؟ پیزا دایی؟ پیتزا نه. سالاد سزارمون هم دیروز چیکن گرفتین آره؟ دیروز چیز بود، چیکن برگر بود. دوست داشتین؟ خوبش بود تا نانش نیست، نانش برای من خوب نیست. یعنی چی؟ نونش. نونش. این سالاد سزارمون هم خیلی خوشمزه است. ساندویچ ژامبون هم داریم. این چی دارن؟ با نون چاپاتاست. توی نونش روغن زیتون داره و خمیر ترش. چیزی گوشتی ندارین؟ چرا اینا همه گوشته دیگه. این همون غذایی که دیروز سفارش دادینه. مرغش همینه. کاهو داره، مرغ گریل داره، گوجه، زیتون. کایی با ایره چی کنی؟ همون. میخوایم ببریم؟ نه همینجا میخوام. این تنه سالاد است یا نانم داره؟ سالاده ولی مرغ داره با یه تیکه های کوچولوی نون. خب باش. اگر میخواین سیر بشین به نظر من از برگرامون سفارش بدین. مثلا هیزو میتونم خوبه. میکس برگر. میکس هم آره میکس هم خیلی خوشمزه. یک میکس برگر. سالادو حذف کنم. یه دونه میکس. سیب زمینی سالاد. سیب زمینی ساده بذارم براتون. سیب زمینی ساده بذارم با قارچ بذارم یا با پنیر؟ پنیرم خوب. با پنیر آب شده گودا. نوشیدنی؟ شدنی آب. امر دیگه. تشکر. بفرمایید. این چند شد؟ 250. اینیش خوب است، 250 میلیون ها آدم نمیفهم. درسته؟ بفرمایید بشید. جور باشی، تشکر. بالا. ممنون. سلام علیکم. एक दोस्तों एक चीज़ मैंने ऑर्डर की मगर मालूम नहीं कि 250 रियाल मैंने दे दी और इधर लिखा हुआ है कि 2,500,000। इन्होंने अभी नई नोट जारी की, उस पर 100 भी लिखा है तो वो 1 मिलियन था पहले। इन्होंने अभी ये जो है ना वो कम कर दी। हेलो गाइस, थोड़ा सा
रेस्टोरेंट का, वो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। डेकोरेशन ये है इसका रसीद। चिप्स पे वो डाला हुआ है पनीर। दोस्तों एक चीज़ है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये दूसरा मेरा होटल है जिसमें ये सिस्टम है। ये देखो, आवाज़ आई। तो ये एक गेटवे को होटल लंदन में तो था, उसमें ये देखो सारा कंट्रोल, लाइट्स का, कंडीशन का, सब कुछ का इधर ही है।